من افسانه‌ام. امروز روز اول ورود من به یوتیوب. تا حالا اکانت یوتیوبم حتی نداشتم. دروغ چرا؟ به خاطر اینکه همیشه یه حرص و ناراحتی داشتم از اینکه چرا من نمیتونم توی یوتیوب به صورت پابلیک فعالیت کنم و این اعتماد به نفس رو ندارم. اصلا دوست نداشتم اکانت یوتیوبم بسازم. من واقعا فکر میکنم خیلی‌ها مثل من باشن. امیدوارم با این صدا کنار بیام. من الان رو فاز ویدیو گرفتنم و نمیخوام از این فاز بیام بیرون. یه چیز خیلی جالب اومده تو مغز خودم که اومدم این دوربین رو روشن کردم. همونو میخوام به تو هم بگم. چه میگفتم که من باید خیلی عالی باشم تا زمانی که بخوام یه چیزی رو استارت بزنم و فکر میکنم که همه ما آدمای تنبل، همه ما آدمایی که فکر میکنیم که اون شخصی که به 1000 تا جا رسیده حتما از جای خوبی شروع کرده، این تصوراتو داریم. من الان تو سن 30 سالگی که 2 ماه مونده به 31 سالگی همیشه فکر می‌کردم اگر من بخوام توی حوزه استایل و اینا بیزنسی داشته باشم حتما باید برند خودم باشه. اگه بخوام یوتیوب رو راه بندازم حتما باید دوربینم سونی نمیدونم فلان باشه، باید یه میکروفون خیلی قوی داشته باشم، یه بک‌گراند خیلی خفن داشته باشم. همه اینا چیزایی بود که فقط باعث می‌شد من هیچ کاری نکنم. و الان میفهمم که کسایی که خیلی جایگاه‌های خفنی دارن حالا تو هر حوزه کاری از معمولی بودن مثل خیلی از ماها شروع کردن. یعنی اینجوری نبوده که عالی باشن حالا برن عالی تر و ما این معمولی بودن شروع کردن و انگار به دلمون نمیچسبه دیگه. وقتی اونا رو میبینیم اونا یه سری تجربه ها به دست آوردن، تهش ما میتونیم از اون تجربه ها استفاده کنیم مسیرمون راحت تر بشه. هیچ موقع نمیتونیم از اون تجربه ها استفاده کنیم و صاف بریم تو جایگاه اونا بشینیم. تنها عاملی که باعث شد که من یک بیزنسی الان راه بندازم برند خودم نیست، ولی خب تو حوزه استایل یه فعالیتی میتونم بکنم. تنها دلیلی که باعث شد الان یوتیوبم راه بندازم و با این سر صداهایی که نمیدونم شما میشنوین یا نه بیام بشینم اینجا حرف بزنم، فقط و فقط این علت بود که بابا معمولی شروع کنم. بابا باید معمولی شروع کنم. خلاصه که به زندگی من معمولی خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم. امیدوارم که از بچه‌های پیجم هم یه سری اینجا باشن که من یه کمی احساس معذب بودن نکنم. حقیقتا امروز دوباره شروع پیج اون اینستاگراممه که گفتم توی بیزینس و اینا براش رگال سفارش داده بودم که اولین پست پیجش یه شروع بامزه‌ای باشه که بتونم یه حالا ویدیو جالبی بگیرم. منتظرم که رگالم برسه. خب رگالم آماده شد. رگالم رو اینجا گذاشتم. خیلی هم خوشگل و بامزه است، ولی اول میخواستم اینجا محتوا رو بگیرم اما کولر میافتاد. تصمیم گرفتم این زاویه رو بگیرم برای فیلم و عکسا. مجبور شدم که مبلارم اینجوری انقدر بپاشونم. اینا که سر جاش موند ولی اینا پاشیده شد. این محصولی رو که برای محتوای اول میخواستم معرفی کنم حالت جیر داره، خیلی خوشگله و رنگ ترند سالم هست. خودم که عاشقشم. امیدوارم بچه‌ها هم دوستش داشته باشن. ببین الان ساعت 9:30 شبه. من همچنان درگیر محتوایی که برای اون پیجم میخواستم درست کنم. خونه رو که میبینید به چه فضاحتی کشوندم. خودم هم همچنان با لباس ویدئویی که گرفته بودم در خدمتتونم. آینه کثیفه، معذرت میخوام، ولی خب دیگه این ویدیو شلخته رو ببخشین. امیدوارم از ویدیوهای بعدی بتونم کمی هندل کنم همه چیزو. اب نداره که همه چیزو با هم انجام دادم. اگه 100% فیکس و میزون نیست، احساس میکنم این استراب و استرسی هم که دارم باید داشته باشم. میگن بعضی موقع اون استرس داشتنه خیلی دلیل برای این نیستش که تو توی موقعیت بعدی هستی. بعضی از استرس ها باعث میشه که قدم بعدی تو خیلی بهتر برداری. امیدوارم که مال منم همینجوری باشه. مرسی که این ویدیو رو دیدین. خیلی امید ندارم که دیده بشه به خاطر اینکه ویدیو اولیه، ولی بالاخره باید قدمای کوچولو بردارم. تا یه ویدیو دیگه، خدافظ.